سلام رفقا، حالتون چطوره؟ به کانال خودتون موبیلاپ خوش اومدید. ما امروز اومدم بگم که داستان ونوم 3 از چه قراره و قراره چه اتفاقاتی رو رقم بزنه. پس خوشحال میشم چنل منو ساب کنید و اون زنگوله رو فعال کنید که بحثی که ویدیو جدید آپلود شد سریع ازش با خبر بشید و بیاید ویدیو رو تماشا کنید. خب رفقا، این رو بگم که اخبار رسمی نیست و اینکه طبق حدس و گمانهای بینندگان ونوم گفته شده. همونجور که میدونید ونوم 3 به عنوان سومین اثر از سری فیلم های ونوم بوده که در ماه آوریل سال گذشته توسط شرکت سونی پیکچرز تایید شده و خیلی از هوادارهای ونوم رو خوشحال کرده. شرکت سونی یه تریل از قسمت سوم ونوم منتشر کرده که خیلی نمیشد حدس زد که داستان قسمت سوم از چه قراره. بیننده‌ها تونستن از صحنه‌های پایانی و پس از تیتراژ پایانی قسمت دوم حدس و گمان‌هایی بزنن. و این حدس و گمان‌ها چیست؟ شخصیت ونوم میتونه دشمن قسم خورده جدید در این سری داشته باشه. با توجه به مرگ شخصیت‌های منفی در قسمت دوم و بعضی از سکانس‌های فیلم مشخص شد که کارگاه مولیگان مرده و باز با چشمان آبی به زندگی برمیگرده. ادی و ونوم هم میتونن با پیدا کردن دنیاهای موازی با دشمن‌ها و داستان‌های خطرناک جدیدی مواجه بشن. البته این مسئله زمانی رخ میده که سازندگان بخوان با توجه به صحنه پس از تیتراژ آخر قسمت دوم بخوان که به هر طریقی که شده از سفر در زمان بهره برداری کنم. نکته مهم اینجاست که سکانس پس از تیتراژ آخر مردانکبوتی راهی به خانه نیست. این نکته را به ذهن بینندگان القا میکنه که ونوم و مردانکبوتی در مقام دوم دشمن مقابل هم قرار میگیرن. شبیه به داستان کمیک بوکی این دو کاراکتر مقابل هم قرار میگیرن. دقیقاً در صحنه‌ای که قرار دکتر استرنج کاری کنه که مردانکبوتی از حافظه تمام مردم روی کره زمین پاک بشه. تو این وضعیت هم ادی به نسخه قابل احترام بودن خودش برمیگرده. البته این فرضیه زمانی قوت پیدا میکنه که اندی سرکیس کارگردان فیلم ونوم 2 سال 2021 میلادی در مصاحبه میگوید این مواجه شدن ونوم و مردانکبوتی سوالی است که ورد زبانها شده. آنها میخواهند بدانند که چه زمانی ونوم قرار است با مردانکبوتی ملاقات کند. شخصا باید عرض کنم که هیچ وقت. اوه، من فقط یک شوخی کردم. البته که قرار است این اتفاق رخ بیفتد. تنها زمانی ملاقات رخ می‌دهد که شما دلتان بخواهد و این بود مصاحبه کارگردان. تا به امروز خیلی ها میخواستن به طور دقیق بفهمن که داستان از چه قراره، ولی نه تریلر و نه تیتراژ پایانی قسمت دوم میتونه دقیق بهمون بگه که اوضاع از چه قراره. این موضوع هنوز یک راز سربسته هستش که پس از انتشار فیلم معلوم میشه. هنوز لیست مشخصی از بازیگران قسمت سوم وجود نداره، اگرچه تام هاردی قطعا در نقش ادی بروک ظاهر میشه و ایفای نقش میکنه. همچنین پست‌های اینستاگرامی تام موجب شد که با خیال راحت منتظر این بازیگر در قسمت جدید باشیم. علاوه بر تام هاردی از دیگر بازیگرانی هست که در قسمت جدید حضور دارد که او کسی نیست جز استیون گراهام در نقش کارگاه مولیگان. از طرف دیگه به نظر میرسه که میشل ویلیامز در این فیلم در نقش شیهارد ظاهر میشه. ویلیامز در مصاحبهش گفته که من تمام انگیزه‌های لازم را برای ادامه دادن با سری ونوم در دست دارم. قطعا امیدوارم که آنها مرا برگردانند. خب بچه‌ها، تاریخ اکران این فیلم پر رمز و راز ونوم 3 22 تیر 1403 می باشد. ما به انتهای ویدیو رسیدیم. ممنون که تا اینجای ویدیو ما رو همراهی کردید. اگر دوست داشتید چنل منو سابسکرایب کنید و دکمه لایک رو بزنید و شما رو به خدای بزرگ میسپارم.